ابن سبع، حقیقت یا خیال؟ من اینجا باز رسما میگم اگر در کره زمین کسی پیدا بشه به نام ابن سبع، به نام ابن سبع، به نام ابن سبع، من تمام حرفا که زدم این کار میکنم، میگم دروغ بوده. بینندگان گرامی، بعد از بعثت عیسی علیه السلام، یهودیانی که تاب دیدن دین توحیدی جدید را نداشتند، به فکر مبارزه با آن پرداختند تا آن را از بین ببرند و یا تحریف نمایند. به همین علت شخصی به نام پاول انتخاب گردید. پاول توانست با ادعای مسیحی بودن در صف آنان داخل شود و بعد از کسب جایگاه دینی قابل قبول در میان مسیحیان و با تحریف باور توحیدی مسیح علیه السلام به اهداف شوم یهودیان جامعه عمل بپوشاند. این دشمنی یهود در زمان بعثت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز ادامه داشت. یهودیانی که در جنگ‌های نظامی علیه مسلمین حریف آنان نشدند، به فکر تکرار تجربه جد خود پاول افتادند. این بار یهودی زاده دیگر به نام عبدالله ابن سبع تصمیم گرفت تا اهداف شوم یهود را برآورده سازد. عبدالله ابن سبع از یهودیان یمن بود و در زمان امیرالمؤمنین عثمان ابن عفان رضی الله عنه تظاهر به اسلام کرد. سپس برای فریب اذهان عمومی و کسب پیروانی برای خود به سرزمین‌های حجاز، عراق، شام و مصر سفر کرد و سعی نمود تا تازه مسلمانان و ناآگاهان و یا ساده‌لوحان را بفریبد. او اولین کسی بود که عقیده باطل رجعت را مطرح نمود و گفت: من در شگفتم که شما میگویید عیسی ابن مریم به این دنیا باز میگردد و بازگشت محمد صلی الله علیه و آله و سلم را تکذیب میکنید. سپس موضوع جانشینی و ولایت را مطرح نمود و میگفت: هر پیامبری جانشینی داشته است و علی ابن ابی طالب رضی الله عنه جانشین محمد صلی الله علیه و آله و سلم است. او پیوسته با انتقاد از امیرالمؤمنین عثمان رضی الله عنه ایشان را متهم می‌کرد که خلافت را به ناحق از علی رضی الله عنه غصب نموده است و تظاهر به امر به معروف و نهی از منکر می‌کند. علاوه بر این به انتقاد از والیان عثمان پرداخت و برای نشر این عقاید باطل و خرافات خود هم فکرانی پیدا نمود و آنها را به شهرهای مختلف فرستاد و توانست با فریب دادن جمعی از مصر و عراق شورشیانی را روانه مدینه منوره سازد. شورشیان همراه وی در یکی از ماه‌های حرام و در حرم مدینه منوره با هجوم به خانه خلیفه مسلمانان ایشان را در حالی که مشغول تلاوت قرآن بود و بیش از 80 سال عمر داشت به شهادت رساندند. این همان بنیانگذار عقاید باطل روافض است که پیروانش مذهب خیش را بر آن بنا ساختند. او همان فردی است که معتقد به الوهیت علی ابن ابی طالب رضی الله عنه بود و جنایت توهین و لعن بر اصحاب رضی الله عنهم را آغاز نمود. اما از آنجا که آخوندهای رافضی پیوسته با تقیه و دروغ سعی در کتمان حقیقت خود دارند، وجود پدر مذهب خود را انکار کرده و او را افسانه می‌دانند. در ذیل به چند روایت از منابع شیعه که بیان کننده حقیقت این شخصی یهودی الاصل است اشاره می‌نماییم. اشعری قمی متوفای سال 310 هجری در کتاب المقالات والفرق صفحه 20 از فرقه سبعیت سخن گفته و میگوید: السبعیه اصحاب عبدالله بن سبع وهو عبدالله بن وهب الراسبي الهمداني وساعده على ذلك عبدالله بن حرصي وابن أسود وهما من أجلة أصحابه، وكان أول من أظهر الطعن على أبي بكر وعمر وعثمان والصحابة وتبرأ منهم. سبائی‌ها پیروان عبدالله ابن سبع هستند. او عبدالله ابن وهب راسبی همدانی است. عبدالله ابن حرصی و ابن اسود که از معتمدترین یارانش بودند او را در این کار یاری کردند. وی اولین کسی بود که بر ابوبکر و عمر و عثمان آشکارا طعن وارد کرد
و از آنان اعلان بیزاری نمود. نوبختی از بزرگان شیعه در قرن سوم و اولین کسی که در فرق شیعه کتاب نوشت در کتاب فرق الشیعه صفحه 22 میگوید: و حكى جماعة من أهل العلم من أصحاب علي عليه السلام أن عبد الله بن سبأ كان يهوديا فأسلم ووالى عليا عليه السلام، وكان يقول وهو على يهوديته في يوشع بن نون بعد موسى عليه السلام بهذه المقالة، فقال في إسلامه بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم في علي عليه السلام بمثل ذلك. عده‌ای از اهل علم از یاران علی علیه السلام حکایت کردند که عبدالله ابن سبأ مردی یهودی بود که مسلمان شد و با علی علیه السلام دوستی کرد. او قبلا که هنوز یهودی بود درباره یوشع بن نون که پس از موسی علیه السلام آمد همین مقوله را می گفت. وقتی که مسلمان شد درباره علی علیه السلام بعد از وفات رسول الله صلی الله علیه و سلم نیز چنین ادعایی کرد. کشی متوفای سال 369 هجری در کتاب رجال کشی صفحه 70 و 71 از امام باقر رحمت الله علیه روایت می کند که فرمودند: إن عبد الله بن سبأ كان يدعي النبوة ويزعم أن أمير المؤمنين عليه السلام هو الله تعالى الله عن ذلك، فبلغ ذلك أمير المؤمنين عليه السلام فدعاه وسأله فأقر بذلك وقال: نعم أنت هو، وقد كان ألقي في روعي أنك أنت الله وأني نبي، فقال له أمير المؤمنين عليه السلام: ويلك قد سخر منك الشيطان فارجع عن هذا ثكلتك أمك، فأبى فحبسه واستتابه 3 أيام لم يتب فأحرقه بالنار، وقال: إن الشيطان استهواه فكان يأتيه يلقي في روعه ذلك. عبدالله ابن سبأ مدعی نبوت بود و عقیده به الوهیت امیرالمؤمنین علیه السلام داشت. وقتی به امیرالمؤمنین خبر رسید او را فرا خواند و در این مورد از وی پرسید. اعتراف کرد و گفت: آری تو خدایی، در دلم آمده است که تو خدایی و من پیامبرم. امیرالمؤمنین علیه السلام به او گفتند: هلاکت بر تو باد، شیطان تو را مسخره کرده است، مادرت به عزایت بنشیند، فوراً برگرد و توبه کن. وی انکار کرد. او را زندانی کردند و 3 روز به او مهلت دادند که توبه کند، ولی توبه نکرد. بنابراین امیرالمؤمنین او را به آتش انداختند و فرمودند: شیطان او را فریب داده بود و چنین کفریاتی را در دلش وسوسه می کرد. و از امام جعفر صادق رحمت الله علیه روایت می کند که فرمودند: لعن الله عبدالله بن سبأ إنه ادعى الربوبية في أمير المؤمنين عليه السلام، وكان والله أمير المؤمنين عليه السلام عبدا لله طائعا، الويل لمن كذب علينا، وإن قوما يقولون فينا ما لا نقوله في أنفسنا، نبرأ إلى الله منهم نبرأ إلى الله منهم. الله لعنت کند عبدالله بن سبأ را که درباره امیرالمؤمنین علیه السلام ادعای ربوبیت می کرد. به الله سوگند که امیرالمؤمنین علیه السلام جز بنده فرمانبرداری برای الله نبود. هلاکت باد بر کسی که به ما دروغ نسبت دهد. ادعی درباره ما چیزهایی را ادعا می کنند که خودمان درباره خود ادعا نکرده ایم. از آنان بیزاریم و به خدا پناه می جوییم. نعمت الله جزائری متوفای سال 1112 در کتاب الانوار النعمانیه جلد 2 صفحه 234 میگوید: قال عبد الله بن سبأ لعلي بن أبي طالب: أنت الإله حقا، فنفاه علي عليه السلام إلى المدائن، وقيل إنه كان يهوديا فأسلم وكان في اليهودية يقول في يوشع بن نون وفي موسى مثل ما قال في علي. عبدالله بن سبأ به علی بن ابی طالب گفت: تو اله برحقی. علی علیه السلام او را به مدائن تبعید کردند. گفته شده که او از یهودیت مسلمان شده بود و مانند آنچه که به علی گفت
در یهودیت به یوشع ابن نون و موسی می گفت. آنچه از روایات گذشته برمی آید این است که شخصی به نام ابن سبع وجود داشت که یهودی بود و تظاهر به اسلام نمود و در دین اسلام بدعتها و خرافاتی را به وجود آورد که اساس مذهب روافض قرار گرفت.